روایتی است که رسول خدا که مبعوث شد، اون شیطان بزرگ فریاد کرد و شیطانها را دور خودش جمع کرد و اینکه مشکل شد کار بر ما. در این انقلاب شیطان بزرگ که آمریکاست شیاطین را با فریاد دور خودش دارد جمع میکنه و چه بچه شیطانهایی که در ایران هستند و چه شیطانهایی که در خارج هستند جمع کردن و هیاهو به راه انداختند. استکبار یک واژه قرآنی است که در قرآن درباره امثال فرعون و گروه‌های بدخواه و معارض حق و حقیقت به کار رفته است. تا امروز هم استکبار وجود دارد، در گذشته هم بوده است. استخوان‌بندی استکبار در همه دوره‌ها یکیست، البته شیوه‌ها و خصوصیات و روش‌ها در هر زمانی تفاوت می‌کنه. امروز هم استکبار، نظام استکباری وجود دارد. رأس استکبار هم در دنیا دولت ایالات متحده آمریکاست. امام بزرگوار فرمود آمریکا شیطان بزرگ است. این شیطان بزرگ خیلی حرف پرمغزی است. رئیس همه شیطانهای عالم ابلیس است، اما ابلیس بنا به تصریح قرآن تنها کاری که میتواند بکند این است که انسانها رو اغوا میکنه. بیشتر از اغوا کاری نمیتوانه بکنه. انسانها رو اغوا میکنه، فریب میده، وسوسه میکنه. اما آمریکا هم اغوا میکند، هم کشتار میکند، هم تحریم میکند، هم فریب میدهد، هم ریاکاری میکنه. طاغوت اعظم آمریکاست، شیطان اکبر آمریکاست. کسانی که بر طبق اون سیاست ها عمل میکنن اینا متمسک به طاغوتن، اینا کفر به طاغوت ندارن. فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی لا انفصام لها. اگر ایمان به خدا بود، اگر کفر به طاغوت بود، این تمسک به عروه وثقاست. این مایه قدرت است، مایه اقتدار است. شرط اول فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله. اینی که ما ملت ایران در مقابل زیاده خواهی و زیاده گویی آمریکا ایستاده است، این نقطه اصلی اقتدار ملت ایران. باید متمسک به قرآن شد. دنیای اسلام احتیاج دارد به اینکه به حبل الله تمسک کند، خود رو محکم کند، ایستادگی خود رو تضمین کند. این احتیاج دنیای اسلام است امروز. ما نباید ضعیف باشیم، ما باید قوی باشیم. قوت فقط به سلاح نیست، قوت به پول نیست، فقط مبنای اصلی قدرت ایمان است، پایداری است، ایمان به خدا. ما امروز ملت مقتدری هستیم. دشمن از اسلام مقتدر میترسد، دشمن از اسلام شجاع میترسد. از جمهوری اسلامی به این جهت میترسند و به این جهت حمله میکنن. حمله اونها به ما از ترس اونهاست، چون میترسند. نتوانسته است فریب بدهد جمهوری اسلامی را و ملت ایران را وعده های تواقیت. نه وعده هاشون ما رو فریب داد، نه تهدیدهاشون ما رو ترسوند. ما از تهدیدشون هم نمیترسیم، از وعدهشون هم فریب نمیخوریم. این لازمه، اینو باید دنبال کرد. این اون چیزی است که امت اسلامی به اون احتیاج دارد. اینجا مرکز مقاومت است.